اگه منطقی فکر کنیم واقعا نگران کننده است. احمد، تو رئیس این خانواده‌ای، ولی اینکه بیکار باشی معلومه که بیشتر از همه برای خودت اذیت کننده است. آره، اذیت کننده است. من دنبالش بودم و کار پیدا کردم. وقتی از پاکستان برگردم کارمو شروع میکنم. کجا؟ منظورم اینه که توی کدوم شرکت؟ یه دوستی دارم، دوست و آشنا زیاد داره. باهاش حرف زدم. وقتی از پاکستان برگردم منو برای کار یه جای خوب میفرسته. تو اونو ولش کن، رزومتو برای من بفرست. من یه جای خیلی خوب برات کار پیدا میکنم. ببین احمد، آخه تو خوشت میاد که زنده داشت توی این کشور غریب از خونه بیرون بره و کار کنه؟ اون اولین دختری نیست که اینجوری از خونه میره بیرون و کار میکنه. بدون شک همینطوره. ولی ما به بقیه کار نداریم. ما باید زندگی خودمون رو ببینیم. خب شرایط شما خیلی فرق داره. تو بیکار توی خونه نشستی و زنده داشت اون بیرون. یه ذره فکر کن. گوش کن. اگه من سنا رو بفرستم کار کنه و خودم راحت توی خونه بشینم، تو هم ناراحت میشی مگه نه؟ خیلی خوب. تو برام کار پیدا کن. من از پاکستان برگردم شروع میکنم. وقتی میتونم زحمت بکشم چرا که نه؟ حتما زحمت بکشم. این یکی رو ببین. به به، این چه خوشگله، رنگش خیلی قشنگه. این لباس خیلی به مریم میاد مگه نه مامان؟ مریم نه، فرح. من میدونم که تو اونو خیلی دوست داشتی، ولی دیگه باید اونو فراموش کنی. من اونو فراموش کردم مامان. خیلی خوشحالم که اون توی زندگیش خوشحاله. فقط نمیدونم چطور به زبونم. به هر حال بگذاریم. شما لباسای خودتو به هم نشون ندادی. خب قراره چی بپوشید؟ اون لباسی رو که توی عروسی مریم پوشیده بودم و میخوام بپوشم. ببخشید مامان، ولی نباید لباس قدیمیتون رو بپوشید. اما پسرم، ما مگر نداریم مامان جان. اصلاً یه کاری، فردا من و شما میریم خرید. من براتون یه لباس به سلیقه خودتون میخرم. باشه بابا بس کن. من یه عالمه لباس دارم. هر چی بخوای بخری اول باید برای همسرت بخری. مامان، شما برام از همه مهمترید. بعدش فرح. انشالله که خوشبخت بشی. ممنون پسرم. خب بگو کدوم رستوران باید بریم؟ امروز هر جا تو بگی همونجا میبرند. بریم خونه. خونه؟ ولی ما که برنامه شام داشتیم. در ضمن اگه اونا سرشون شلوغه و نمیتونن بیان به ما چه؟ ما که میتونیم بریم. همین که گفتم. بریم خونه. سنا من گرسنم شده. توی خونم که هیچ غذایی نپختی. سنا چت شده دختر؟ چرا اعصابت خورده؟ تو چه نیازی بود که از مریم طرفداری کنی؟ مگه اون با تو چه نسبتی داره؟ اون جای خواهرمه. آره جای خواهرته، ولی خواهر واقعیت که نیست. اونو به حال خودش بذار. برای نگران بودن و مراقب بودنش مامان من هست. بعد از امروز دیگه حق نداری توی مسائل اون خونه دخالت کنی. فهمیدی؟ وقتی یهویی وارد خونه بشیم نمیدونم اول از همه کی ما رو میبینه. اول از همه خواهرزن قراره ببینی. فراموش کردی؟ وقتی من خونتون اومده بودم و دنبال فرصت بودم که باهات حرف بزنم، همین که بهت نزدیک میشدم اون سر میرسید. یادته؟ انگار که حس میکرد اونجا. خواهرزنم خیلی چشای تیزی داره. حالا ببین، اول از همه اون تو رو میبینه.
راستش قیافه همه دیدنی میشه. بابا و مامان اصلا باورشون نمیشه ما رفتیم پیششون. دایی و زندایی تو رو ببینن خیلی خوشحال میشه. تو چی حدس میزنی؟ اول از همه قراره کیو ببینیم؟ مامان یا بابا رو؟ هر کی بیاد جلو همونه میبینی. وقتی مامان بابا رو ببینم گریم میگیره. چرا؟ با گریه کردن میخوای چی رو به مامان بابات ثابت کنی؟ اینکه تو خیلی مظلومی و ما اینجا داریم بهت ظلم میکنیم. آره؟ نه احمد، منظور من این گوش کن. اگه اونجا یه قطره اشک بریزی من خب منم گریم میگیره دیگه. مریم، من برای خوشحال کردنت دارم میبرمت پاکستان. میخوام تو رو خوشحال ببینم، میفهمی؟ میخوام بخندی. هر مشکلاتی که اینجا بین ما دوتاست، هر دغدغه‌ای که هست و میخوام همشونو فراموش کنم. راستش میخوام یه زندگی خوب و شاد و با تو شروع کنم. ولی تو همش حرف از گریه زاری میزنی و اون اتفاقات رو یادم میاری. مریم، من میخوام روی لبات لبخند رو ببینم. میخوام توی چشمات برق خوشحالی رو ببینم. و یه چیز دیگه، اونجا توی هر مراسمی باید از همه خوشگل‌تر باشی. فقط یه مشکل وجود داره. اون چیه؟ چه نیازیه اینطوری بیخبر بریم اونجا؟ من به دایی زنگ میزنم و بهشون میگم. به همون اندازه که ما خوشحالیمون هم خوشحال میشه. آره بهشون میگیم. پس یه کاری بکنیم. من به مامان زنگ میزنم و میگم. نه تو زنگ نزن. من به مامان میگم، اون خودش زنگ میزنه. باشه. مریم، یه کفش قهوه‌ای جدید داشتم ولی پیداش نمیکنم. اون تو اتاق انباره. من میرم میارمش. باشه. خدا رو شکر همه کارای خرید تموم شد و کار سختی نمونده. باید برم پیش خیاط که خودم فردا میرم و لباسا رو میارم. تو عرفانو با خودت ببر که لباس دومادیشو بیارید. نه خیر، عرفان یه بار پروف کرده و لباسش اندازه بود. بهش زنگ میزنم خودش بره از خیاط بگیره. من پولشو پرداخت کردم. آره اینم درسته، دیگه نیازی نیست تو هم بری. مامان، بله دخترم. حوصله‌ام خیلی سر رفته. به مریم زنگ بزنید بیاد اینجا. انقدر زود؟ آخه دخترم هنوز چند روز به عروسی مونده. مامان فقط چند روز دیگه به عروسی مونده. من نمیدونم، شما بهش بگید بیاد. خیلی دلم شور میزنه بابا، خیلی استرس دارم. ببین، این چیزی نیست که براش گریه کنی دخترم. ما کنارت هستیم. بابا شما که از صبح تا شب سر کارین. شبام که دیر میاین. اون وقت من که از صبح تا شب بر دلتم چی؟ راست میگن اگه نزدیک کسی باشی هیچ ارزشی براش نداری. نه مامان اینجوری نیست. شما فقط به مریم زنگ بزنید، بهش بگید فردا بیاد اینجا. فرح، اونا که بالاخره میان. حداقل بذار اونا با برنامه خودشون بیان دیگه. نباید انقدر لج کنی دخترم. یه کاری میکنیم، فردا یک شنبه است. چرا فردا با فرح نریم بیرون تفریح کنیم؟ باشه، اول براش بستنی میخریم، بعد باغ وحش میبریمش، بعد براش ذرت میخریم و بعد... بابا من بچه نیستم. ولی مثل بچه ها لج میکنی. بابا اذیتم نکنید لطفا.
پاشو ببینم. پاشو. اون کیه؟ تو کیو ملاقات میکنی؟ با کدوم پسر در ارتباطی؟ بگو تو چی فکر کردی؟ اگه بهم نگی من نمیفهمم. بگو ببینم. احمد چی داری به میگی؟ من دروغ نگو. من همه چیو میدونم. آخه مگه چه اجباریه؟ چرا باید تحملت کنم؟ دلم میخواد همین الان بکشمه. دیوونه نیست خونه بذارتشو بره. یه جایی قایمش کردی که به عقلمونم نمیرسه. بگو شیش زنگ زدم اما خواهرش داره داداشو ازدواج نمیبینین؟ می‌کنه. اگه از دست این فرار کنه و بره اونجا و بعدش بر علیه احمد شکایت کنه، پس نه تنها احمد بلکه هر تامون به دام میافتیم. احمد احمد چی شده؟ چرا اینجا خوابیدی؟ تو اتاق خوابم نمیبود. چرا نکنه مریض به شدی؟ من دست نده. اگه مرده باشم یا زنده باشم به تو هیچ ربطی نداره. فهمیدی؟ برای تو نباید مهم باشه. با نگرانی برای من چیو میخوای به همه ثابت کنی؟ تو چت شده؟ سر شب که حالت خوب بود. حالم خوب بود ولی به خاطر تو. برو اعصاب منو خورد نکنه. برو تو اتاقت. برو. اونجا با صلح و آرامش بمونید. وقتی برگشتیم اون وقت هر مجازاتی که دلت خواست میتونی بهش بدی. مریم من یه خواب خیلی بدی دیدم. خواب دیدم تو داری میری و هر چی صدات میزنم جوابمو نمیدی. داری منو ترک میکنی. ولی احمد این یه خواب آره بوده. میدونم خواب بوده ولی چی کار کنم؟ نمیدونم چرا عصبانی میشم در حالی که نباید بشم. اصلا رفتارام دست خودم نیست. تو که منو ترک نمیکنی مریم. بگو. نه احمد، من حتی فکرشم نمی کنم که شما رو ترک کنم. من تو رو خیلی دوست دارم مریم. لطفا هیچ وقت ترکم نکن. من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. هیچ وقت منو ول نکن مریم. نرو. مریم خیلی دوست دارم. داری میری دخترم؟ بله، شما چی کار میکنین؟ اینا رو ول کنین، وقتی برگشتم همشون رو خودم جمع میکنم. خسته برمیگردی و بازم میخوای کار کنی؟ از بس تو همه کارا رو انجام دادی من تنبل شدم. یه ذره کار میکنم همه دست و پاهام درد میگیره. الان وقتیه که باید استراحت کنین و تازه کارای خونه که مسئولیت منه. نه، هیچ مسئولیتی نداره.
دارم بهت میگم هر کاری که در توان من باشه من حتما انجامش میدم. تو نباید مانعم بشی خب؟ در ضمن برای شب قیمه درست کنم؟ عمه جون، قیمه به تنهایی ممکنه کم بیاد. یه کاری کنین چند تا سیب زمینی هم توش بندازین. من خورش قیمه با سیب زمینی خیلی دوست دارم. باشه، سیب زمینی هم توش میندازم. راستی احمد میگفت رستوران میاد راجع به مرخصی حرف بزنه. درسته. عمه جون، بله. شما به احمد بگین یه ساعتی بیاد که من برگشتنی بتونم با احمد به خونه برگردم. آره، اونم همینو میگفت که عصر دنبالت میاد و به همین بهونه راجع به مرخصیت هم حرف میزنه. خوشحال شدی؟ برو دیگه. باشه. خدا نگهدار عزیزم، خدا نگهدار، به سلامت بری. چقدر ترسید که ساعت ملاقات شوهرش اونجا سر نرسه. دختره موزی. نمیدونم این جمال چه عجله‌ای داشت برای فرح عروسی بگیره. یه شرایطی هم هست که به هیچ بهونه‌ای نمیتونم اینو نگه دارم. جمال، قبلا که عصر می اومدی خیالم راحت بود. هنوز اونقدر رامپیر نشدم که تو فکر میکنی. از صبح تا شب پشت میز میشینی و کار میکنی. برای استراحتت هم یه خورده وقت بذار. بهت گفتم که هنوز انرژیشو دارم. هنوز خودمو نباختم. قبلا وقتی عصر دیر برمیگشتی فرح شروع میکرد به دعوا کردن. حالا ممکنه هر دقیقه بپرسه و اعصاب منو خورد کنی. خدا رو شکر همه کارهای خرید تموم شد و کار سختی نمونده. تو چی بهش گفتی؟ بهش گفتم میخوام مبل و کمدت اینجا جلوی چشم رنگ بشه، واسه همین 4-5 روزی طول میکشه. باشه، غذا تو سر وقت بخور. حتما سر وقت بخوری. باشه میخورم. احمد ای بابا. احمد، محض رضای خدا بیدار شو. سومین باره که میام بیدارت کنم. تا کی میخوای شکم گرسنه بخوابی؟ همه شبو بیدار بودم ماما. حالم ازش به هم میخوره. دلم میخواست خفش کنم و در جا بکشمش. خب میومدی اتاق من میخوابیدی. پا شدم رفتم تو سالن. همین که چشمم گرم شد اومد بالا سر. اومده میگه چرا توی سالن خوابیدی؟ آخه چت شده؟ نکنه مریض شدی؟ دلم میخواست از موهاش بگیرم و از بالکن پرتش کنم پایین. مامان، پرتش کنم. ولی حرف شما یادم اومد. به سختی تونستم خودم رو کنترل کنم. به سختی مامان. کار خوبی کردی پسرم. آدمی که منتظر فرصت و موقعیت مناسب میمونه تو زندگیش موفق تره. حالا دیگه پاش شو، صبونتو بخور و برو بلیطای امشبتو بگیر پسرم. شما یه کاری کنی. به دایی زنگ بزنید و بهشون خبر بدید که ما داریم میاییم. یعنی چی؟ مگه نمیخوای سورپرایزشون کنی؟ اگه سورپرایز کنم مجبورم کرایه تاکسی هم پرداخت کنم. هیچ علاقه ای ندارم که اونا رو سورپرایز کنم. راست میگی، به اینجاش فکر نکرده بودم. حالا ببینیم بین دوتا داماداش به کی بیشتر اهمیت میده. والا دومادی مثل تو رو که 100 سالم دنبالش بگردن نمیتونن پیدا کنن. ولی یه چیزی رو به یاد داشته باش. چی؟ گوش کن. هیچ وقت نذار مریم با اونا تنهایی حرف بزنه، باشه؟ چرا؟ از اونجا میخواد کجا فرار کنه؟ نه خیر، فرار نمیکنه. ولی اگه ماجراهای اینجا رو تعریف کنه چی؟ راجع به من و تو حرفای بیهوده بزنه چی ها؟ آره. واسه همین دارم میگم اونجا رفتی بهش محبت کن، هواشو داشته باش و همش برای دل مریم باش. اونا باید فکر کنن تو خیلی مریم رو دوست داری. باشه. شما صبونه درست کنید، من میرم یه دوش میگیرم.
نگاه کنین، این و اینو باید بعد از صبحونه بخورین باشه؟ من روی همه ی قرصا نوشتم که کدومشو باید صبح بخورین، کدومشو ظهر بخورین و کدومشو شب بخورین باشه؟ مریم، این برای توی دخترم. این چیه؟ خب یه مقدارش حقوقته و یه مقدارش هم برای خواهرت. آقا جمال، بریم وقت ناهار شده، یه چایی هم با همدیگه بخوریم. نه من فعلا اونقدر را گرسنم نشده. تو برو ناهارتو بخور. عجله کن، باید خریدم بریم. نه دیگه وقت ندارم. احمد هر لحظه ممکنه برسه اینجا. هرچی باقی مونده از همون پاکستان میخرم. باشه. دوباره برمیگردی نه؟ مجبورم که بیام. راجع به تو حتما برای فرح تعریف میکنم. به فرح چی میگی؟ میگی کجا دوست شدی؟ میگم همسایه‌مونی. اینم پیشت باشه، به کارت میاد. نه بهش نیازی ندارم. در ضمن الان پول پیشم دارم. پیشت باشه، اونجا عروسی داری، حتما نیازت میشه، قبولش کن. ولی وقتی لینا حقوقتو داد دوباره به هم برمیگرد، بهش فکر نکن. عکسای فرحم حتما برام بفرست باشه. الو، سلام عمه جون. بله عمه، هممون خوبیم. شما چطورین؟ اونجا همه خوبن؟ چی؟ دارین راست میگین؟ باشه من الان به مامان میگم. باشه خداحافظ. مامان چی شده؟ مامان همین الان عمه زنگ زده بود، میگفت که داداش احمد و مریم با پرواز امشب میان پاکستان. واقعا؟ آره. در ضمن مامان عمه میگفت بابا گوشیشو جواب نمیده، واسه همین به من زنگ زدن. ولی قبلا همچین اتفاقی نیفتاده بود. امتحان کن. باشه. گوشیشو جواب نمیده. خدا به خیر کنی. مامان سریع به بابا خبر بدید، باید برای فرودگاه رفتن آماده بشیم. باشه، تو این چیزا رو ول کن. اول برو یه سر و دستی به اتاق بکش و رو تختی هم عوض کن. شما نگران نباشید، همه چی آماده میکنم. باشه؟ شماره محل کار جدید جمال هم ندارم. خدا به خیر کنی. گوشتم فقط یه پاکت مونده. الان چی کار کنم؟ برای امشب چه غذایی درست کنم؟ بالاخره باید یه کاری بکنم. بگو ریحانه. کجا بودی تا حالا؟ از کی دارم بهت زنگ میزنم؟ چرا گوشی تو جواب نمیدی؟ خب یه خورده سرم شلوغه. چیزی شده؟ نه چیزی نشده. آبجی مسعود زنگ زده بود. امشب مریم و احمد قراره بیان پاکستان.
واقعا؟ این که خبر خیلی خوبیه. همه خستگیم در رفت. خب گوش کن، من شما درست کردم. بگو کی قراره بره فرودگاه دنبالشون. ببین من که نمیتونم برم. با عرفان برو. باشه، تو نگران نباش، من بهش زنگ میزنم. آره من بهش خبر میدم. کیا قراره برن فرودگاه؟ باید به عرفان زنگ بزنم. منم باهاتون میام. نه خیر، لازم نکرده. اگه تو با عرفان بری احمد چه فکری میکنه؟ مامان داداش احمد فکر بدی نمیکنه. حالا هرچی، به نظر من درست نیست. تو نمیتونی بری. برو لباسم و اتو بزن. واقعا که همش گیر میدید اینجا نرو اونجا نرو. مامان، بابا، سریع بیاین، مریم اومد. دختر عزیزم. مامان، بابا، سریع بیاین، مریم اومده. دختر عزیزم. دختر عزیزم. چطوری دخترم؟ چرا گریه میکنی؟ خدا رو 1000 مرتبه شکر. مریم کنار احمد خیلی خوشحاله. امروز که با چشای خودم دیدم خیالم راحت شد. در ضمن از رفتار احمد مشخصه که خیلی حواسش به مریم است. چرا حواسش نباشه؟ یه همسر زیبا و مهربون نصیبش شده. حتما همه کاراشم مریم انجام میده. پس باید مراقبش باشه. برات آب بیارم؟ نه الان میل ندارم. چی شده؟ خیلی خسته به نظر میرسی. نه احساس خستگی ندارم. فقط گلوم زیاد درد میکنه. متاسفانه توی خونه که برای گلو درد هیچ دارویی نداری. نه بابا، واسه یه ذره گلو درد که دارو نیاز نیست. تو طول روز گرد و خاک زیاده. منم که همش بیرونم. حتما تأثیرات اوناست. چیز خاصی نیست. به نظرم تو هم باید بری بخوابی، چون فردا خیلی کار واسه انجام دادن داری. دیگه هیچی برای نگرانی نیست. مریم دخترم اومده. همه ای کارا رو خودش انجام میده. باشه. چراغا رو خاموش کن. باشه. خوشحال شدی که همه رو دیدی مگه نه؟ من که حس میکنم انگار هیچ وقت نرفته بودم. همه خوشحال شدن. حتی چرا گریه کردی؟ چرا گریه کردی؟ مگه بهت نگفته بودم که گریه نکن؟ خب بعد از ماها دیده بودمشون. نتونستم کنترل کنم. اشکم در اومد. معنی این کارت این بود که حرفای من برای تو پشیزی هم ارزش نداره. درسته میگم؟ نه احمد، اینطوری فکر نکن. اونا پدر و مادرمن. اگه بغلشون کردم و گریم در اومد، خب چه اشکالی داره؟ اشکالش اینه که به خاطر تو حس شرمندگی بهم دست داد. عرفان یه جوری بهم نگاه میکرد انگار من تو رو به گریه انداختم.
چشماش یه سوال داشت که مریم چرا گریه میکنه. عرفان چرا همچین سوالی داشته باشه؟ اینطوری فکر نکن. من اینطور فکر نمیکنم، ولی خانوادت مجبورم میکنن اینطوری فکر کنم. چه نیازی بود عرفان دنبال ما بیاد فرودگاه ها؟ مگه عرفان بزرگه این خونه است؟ دایی بزرگه، دایی باید میومد، ولی عرفان فرستاد. نه احمد، آخه تو نمیدونی عرفان همیشه کاری که مامان بهش میسپاره رو انجام میده. شاید بابا سرش شلوغ بوده، واسه همین مامان به اون گفته بیاد دنبالمون. باشه تمومش کن. این وسایل رو جمع کن. خیلی خستم، میخوام برم بخوابم. الان کجا داری میری؟ خب میخوام چند دقیقه پیش مامان و فرح بشینیم با هم حرف بزنیم. نه مریم، نه بیخیال. تو نرو اونجا، باشه لطفا، خواهش میکنم. لطفا همینجا کنار من بمون. بدون تو خوابم نمیبره، خواهش میکنم. احمد تو چت شدی؟ مریم خب درکم کن. امشب اولین شبیه که من اینجا. خیلی حس عجیبی دارم، واقعا حس عجیبی دارم. لطفا از پیشم نرو، باشه خواهش میکنم. ببین ما مدت زیادی قراره اینجا بمونیم، وقت خیلی زیادی داریم. حالا بعداً حرف میزنیم. باشه خیلی خوب، تو دراز بکش، منم میام. باشه برو، بهشون خبر بده و بیا. هر موقع بیای من میخوام. برو، منتظرتم، باشه زود برگرد.